امام رضا قربونت برم، امشب اومدم اینجا حرف دلمو بگم. خیلی وقت میخوام بگم، حقیقتش روم نمیشه. از قدیم گفتن اگه از کسی طلب داشته باشی نطلبی دینش گردن خودته. حال ما بچه بودیم آقا امام رضا، یادم که آمدم خانه کفترام نبود، فکر کردم دوست برده. وقتی به خودم آمدم دیدم بابام گفتش که مامان آمده مشهد کفترا را آورده پیش امام رضا ول کرده. 7 تا بود، یعنی یک سوسکی سوزه بود، 2 تا زاغدم سفید و 2 تا پلنگ بود. یا کفترامو بده یا پولشار بده. الان خیلی گیرم به خدا قسم، خودت مدنی وگرنه من روم نمیرفت بگم به یک آقایی